چه خبر؟ قربونه عزیزم. چه کنی؟ خوبه؟ قربونه بگویم. بیا قربونه. چه خبر چه کنی؟ بفرما. بیا. دست در نکنه قربونه دست در نکنه. چه خبر خوبی؟ بخشی بعد موقع من نظر کنم. دست در نکنه. من غذا خوردم. بیا نار بخواه چه از دست در هستی نکنه چردی؟ قربونه. نه چه قرآن قصدی نار راته و بیرون؟ دست در نکنه خدا ناراحتی هم. هیدا هونه بجیر تو من تا بجیر تو من؟ هلا می دی چند رو خواب می آواره می خیابونل بیرون من پارچ او بری ای بری خواستی جان نروشتی. قرآن قصدی نار رد بیرون خونم جان نوشتیم. البته همت کنم گنده تا جو جو دارم اگه مشکلی نیست بیو. نه دست در نکنه. در دوشرم پارچ بینم یا خانمی به اسم شهین هم زنبسته آدرسی پرسی بعد وضعیتی ما دیگه پکور بیرسی دستش توزیدم مثلا جریان زندگی مثلش گفتم خیلی ناراحته بود دیگه من 20 ساعت است من بیوی و کسی نمیدونم 3 تا دوار دارم میشه دوار اندام بشی ده تایدش باش به زندگی کنم چون یک چرای چرزمه می خرجی من همین نونی پزنوی فروشم کارجری کنم تا چرای مونم برام و خرجی بچرنم حالا می ادیتری بیو شرطم وستو این چند روز ایتری هم برسه کار و کار شده همونه یه جیره بیا و سبب ایتری بچه نهام تیش اومم سر کار گفتم ایتری تا کار کنم تیش اوزم بسته خیلی مثلا نیت خرجی مانه بره بخوام هی کار کنم خرجی کنم حالا تا هی بیو مخیاکیست تا الان انده نزدیچه ایده است اما این چمشی دوخی بود راستی میگم تا اومد تیت کار کنم های چی بستونوسی خرجیشون سنوزم بسته پیش کرنه داره ایگه بس چه همون پوتمه ای جردن و شون چین دردی کنه مثلا خرجی به چش دراری ما هم نیتیست در باشه بود بخوام کار کنم یه میوه یه موری احساسی چی بستونم برم سیشی دیگه چه جاوی ما دا خدا خیرش بده بچه مای زانه رشتی ایستو تو واسه که توست همه چیز تا چرخم اینه نه؟ ها زندگی شب پایینه یه چی نگم بکن؟ نه به بعدش ارسانم خاله خوبی؟ سلام بیا بتا بوست کنم بیا خوبی؟ آفرین ارسانم حالا درس بخونی؟ آفرین ارسانا فرزانه خیلی دول خوبیه خوبی هست خود عزیزم حالا فرش آجی هر هفت کاردایی ده هیام با خدا را شده نجا پیدا کردم که مثلا به چه نوع واسم بایشه مدرسه همه هیام سر کار ارسانه ماما اینو بشو مرسانا بیا خاله بیا آدم حق ماماش گوش نیزه مثلا خدا شکر ساوه جیب کنم ایستر ما خدا
خیرش بریزدون بسته اینطوری هم میتونن اونالات قشنگن تو بچه شروع پس بفروش حاقش هم گفت که مثلا روزایی چی مثلا اینطوری برای خیاطی بیا همین با هم نون بپزیم بریم بفروشیم گم باشه هر کاری بود تمیزکاری بود امی نون بپزیم خیاطی همه کاری رو انجام برون الان دیگه نازی شاهده خونه تکونی کنن ها به صاحب رنسته کار دقیق خرجی به 40 مدرارون پیل افسانه نبرون ایزون بسته خمنی تر چه خرجی مانه بره میشه این برخواه کار کنم وسیله بسونم بود بچه را پدر مدرسه منه؟ ها مدرسه همین جا چه شیرینه نزدیک مدرسه بچیلمه باید بچیل برو مدرسه اچه 20 وادی مونه سرشونیه شرمسه چی کنی؟ نه اینجا گلاره گلار بیداره آیون من ارمه آسمون تفتشون براسه باید موقع نیستش نه آسینه بگو آزی فرشته بعد اینا مرغک بزنی چون دوستینش خیلیه خلقاستینش چره باید مرغک بخری یه کوچیکی بزرش ایرون مرغک بخره یعنی کش یک و 60 تا گیره الان یک و 70 بودش نه 60 تا بگیره یعنی با 70 بگیره کوتاه ها کوتاه خواهم یک و 70 بود باش خود اندازه هم خود بیدن دارم یعنی خواهد گرده کشیدش با اندازه بود همسورش نبود یا مثلا فراخ نبود چی اوکی بود را وام خود کار مشکنه یاده ها ما هدایت نیمه شما زنگ بزنیم شماره بله بیکاری یه داره اینه بشه بزنی سیم بشش نشه زمین باشه بله شده مش میرو یارش اندازه مشتری میزنه ماما نخزینه چه از خبره آمزدی مانی 10 تا 54 تا 95 تا 60 تا یه نبزه 70 تا 60 تا نه 70 تا سکون ارسانه حالا مامانت ازیاد نکن گناه داره زنگت زنم یه هفته فاصله دیست بعد یه هفته بعد میزم شو سی شنبه هفته بعد زنگت زنم زنگم بزن ببین می لیست دستی بریم شون یه هفته بعد لباس محلی نه همین
جو چی که داره وقتی که رنسی آرام نکن ماما همین دو تانه دارم مامان گوشه بخواب کار یه ادام باز 20 ساله که نداره بره ندارم بس چی؟ زیر ماهاشه؟ مرغای زیرموز چیش کن ایگو تنجی مرغای چیش بس سرشونش چند جلو کنم چون عبرشمه و ببینم فرشته کنه هر رو کارم به تا بیام سکتا الان که نزدیک عیده ارسلان شروع کن خب بهتر چون یا میتونی شلوغه یا میتونی خنده یک پاستی میشه میگه ولی گنده خدایش رو چیزی نزاورم داد تن کارم حداقل بتونم پس خون بگیرم درستی نشنده؟ دیگه نمی‌دونم که من هیچ خیلی تاخی بنش استرزیم شد یا یه مویه متری آهنش ممکنه خیاط فرزن متر بیان فرشته 150 چادر نماز سوزی شکر نه بتوشیش تیکی خوره اگه خیلی تیچه خره نه بیشتری سی چیه؟ مالتنه؟ ولی اگه تیکه کم نه یه لحظه گوش به اگه مالتنه 5 متر چمته چون برش باید 1.5 بوی 1 متری باز خیلی تیچه خره حداقل اگه هم بخواد تیچه بخره ده نهایت 250 پشتش چادر نماز تو فکر اینو اینو راحته یعنی کمی نمیشه درست منصوری؟ ها اینو برشون کمه چقدر حالا باید فکر کنیم آخرین پارچه بتونیم نه خواهی براش نه کمه نه آقا که باید 5 متر بسته اینو برشون کمه بخاطر برشون کمه حداقل اگر نیمت یا بد بس نه یه مدت کسرش؟ این خیلی برشش بزنی ارچمون موسوعش بگو ولی خود نه ایگو 150 با 150 نه 350 نه میگم مال بچه یه چی 150 نه مال یه نه خدا نهایتش 250 عزیزی میگه قربانم عزیزی باشه چند تا بزن توی زراری عزیزی خوی کنی سرگرمی حداقل چند نوکر تکه نیستن دست نیستن همه ماهی بیس روزی هم نه قربانت هم نمی عزیزی میگه قربانت دست ببخشی کیه میره دو؟ یه طرف افسانه فرزایی یا چیزی رو یه متر این بیارم آخر تنگت توی نامونی داشتم نلانه بودت دوباره بشیم 18 تا قربانت عزیزی خوشحاله چیزی رو متر یه متر کلن داری؟ نه دو تا نیست شون تا سه تا داشتی نه یه چی داشت کفش یه متر برم قربونه واسه میل علامت او همینه بیاد الان متر پلاستیکه من متر نرسم خب چون عید الان حداقل 2 تا متر بستونی میره واسه بله درختم می‌کنیم باز انگار چینالی ظرفشون می‌کنیم اگه هر دیگه که رسید یا برشون نه باید متر جردن تو بود چون الان نیاز یه دفعه یا زرونم میشه فرشت 18 تا چاش کنم؟ 18 تا ساش نه نیم بومش 18 تا چمش نیم 19 تا بزنمش؟ خب نشه چند داشت؟ چون قبلا من امی به اسی گفتی قبلا مشتری مبینه شناسم شد فرشته بی زحمت و تامون ایدیم
کو می آبی ها آبی بیا 70 باشه دست در ساندویچی استیکنه رزش نه خوبه و اینش ولی منظور اینه که گم یه چپی کنه ها این حلواسش نگرم بده ماما همیشه رفتم بخواد بشین لاکه فرشته جان یه دون بکن بخیرش مثلا 100 سال دو میتونم کامل من دومش کجا من میتونم فیلم کنم میتونم فیلم چیله پاچه سعی کن مثلا بذاری چی کار نیست یه تیما اون رو دون هوی دو پر ها همین کار اکاکینو همین نونی فروشنو هم تنظیم خود و چیله مداد دروری هم باید شده اون رو کمچش بدی نام بستم یه زینه بیستر پرستی خیلی دیلون سوشی سوسته و از اوضاعش همه بهتره بچه ما هم هست ولی نام بسته ایگو خیلی مهربون بگی تری تیمه بمونی من مثلا مردی تیم نیست چه تو بخیر شرم حیا کنی همین تیم بایستو با هم کاری کنی ارترسی چرای هونه نه که من چون بده تا بخیر جای نپیرا کنی تیگون دست در نکنی انشالله حالا من هیام سر کار کنم تلاش میکنم دشیف کاری کنم بچه رو رای کنم هم برای مدرسه چون نباید 20 سواد بمونه بچه رو که من هدفم بچه علمه جناب بس دختیش تمام؟ ها ده خب بازش کسیلش کنیم فقط یه اتوی کامل ایخام تا sen bia bu kuş usu çemziyan şey şema. Baş. Kuşur tavmuş uğranı ne uğranı. طوری اصول بعد اتوشو بزنی اتو بعد برم سیسرا بچله خب باشه. حالا شما کارت آه، من داریم. دارمش قربونه دوستو خام پیک ازنا. ها میسته بزن دستی کاملا دستی بسو دستی برو باش. قربونه دست در نکنی قربونه. زن مار بخوری خدا قربونه ازنا بسلامت. از دست میرگیم زر بخری تیر بخری زر بخری تیر.
بفرما. این هست سنجید که دیگه هست. این در تو سنجید. یالا سلام خوبی؟ خبر؟ سلام خوبی؟ سلام ماما Nasıl çıkardı قربونت بو اخششی Ne بچه امروز nefsini bir نه قربونت خوابت نم نراجعده ne boy karıcı نه قربونت پت خیلی زنی بیوی و خون بده بچه خسته نبره Ne خب، sen یه ne لحظه boy کن. çevdi günah dاشتن ya Ne? ne خوبن آرومه نسل او ازیت نچه نه بشی خسته اولی نه قربونت دستانه که هم خسته اینه داره دستی که راه ساره نی بعد تلاش شاید رولی به آن خه قربونت نه گستم دیده چقدر گستم نیست اینا ایمان نار خردیم تا بیارم نوش جون نه من نگستم قربونت دیده چی خد باشه بیا لبشی تام نه توی بیارم سید خسته اولی یا ben خوب bile چند درس درسیش رو بیام اون دست در نکنی بوش با یا خب هیچ فرقی نکنم قربونت خلاص سلامتی هستی شیخ خراب بوش شاید چی رو دیم باید رفتم تبو فرشته چند گفتم اون بود چی گفت خیلی داره رفتم تبو از اون بسه که هر وقت کاردان هی بیا سر کار بیا می کار کن خوبه واسه شده نه من هم اون تو چی بخوام پی برو میرم ولی خواسته خرجی چی بترم که بسیده سیکنم هفوی ده بعض بیکاری و چی به چند کنم تیکی زندگی کنم نه نه فرامه بیچون کنم آدی نامه به مدرسه خب فهمیدی چی دبی من باید خود میشه نه خدا اینو بیده بیرو ببین تصده ای بید فردا به شون نه دردی نهار راستیم ایگون گردن دردی کنی به نهار درست هم سیلو زیرا تو من نیمیش از بیرو مدونه بیرم خب باید جمجرسیش بود شما ایمان نهار خرد ایمان منتظر که بیریم اگه ما چاپانا بنادار طبعا همونی هم در تلفن نه دست نه بخوابی هم میکنی نه شروع شده دست دارم بیا خسته و بیان به چند از نیشی نه بشین نه خواهمش تا خواهمشون نه خواه خسته و بیرون سر کار من خسته و بیان خسته کار میکنم دارم است خلاص سلامتی از دونی بسیار خوبی رو واسه آرومونه تا درس و به بعد تا برشون مدرسه ها اینا آرومونه مدرسه شون نزدیک چیش هم هسته ما مدرسه میره هست برشو میرو نه مدرسه چی هسته نزدیک چه ساخت بودو هسته با اینا برو بیام اینا رو مدرسه ها اینا مدرسه زورونه اینا ساعت هم شد حالا توی راست رو بیارم سونو نبیارم ماما این زنه نمیره خود آدرسه بازی کنی گروش
چای بخیر برای دوشی بجه قربون دست در نکنه. ها؟ باشه من خسته و برای دوشی بجه لباس هستی لباس رو بنا بپوش اگه لباس رو نخ تمیزه لباس چه هم هستی لباس تواس باشه من لباس آوردم آورده؟ دوشی بجه تا ما چای بیام سیدم بیا آتش تا بیا خاله بیم با هم بازی کنیم اشترکت بیا آفرین کوروش با هم بازی کنیم یعنی من چند نون کنم یعنی خسته و بود اون بچه هم دیش کردن زینارکو هم کسی خامرا اسهان و میره مثلا نونه پیش که میخواد به تو نون پزه به واسه اون فریباش تمام بیونم فرق خودیم ها به دیریومی آسابه ما البته خلاص چه آفرین بیا با عروسکر بازی کنیم کوروش چقدر عروسش قشنگ داری تو آفرین پیده چی ما تمام چه نه نش ایتون ها قربونه دست در نکنه هم سخت زن کار کنه خواهان آن خسته بود آخه زندگی نابود و بی شیچه دیمی به آدم مزخرفی زندگی نابود شد تا تنخواه همه موت دیرفتار رو بیره آی بدبخت رو ما از جماعت بطه چندی کار چیز چیدش بینیم نه قربونه خانی ما چی هست مثلا میخوایی نه بطه خواهم برای بطه چی خواهی هست انداز یه چیزی یا اونه بیجه یه چیزی نه قربونه دست در نکنه گوش نه قربونه دست نکنه بیا خودم بشه چایی برای خسته و بیدی اصلا اون راضی نیست چه کار کنی واسه بیاید چی بیاری رو نه پس فرما قبیل چیزا قبله واقعا نمونه تو نه به خانمان نون چی پزیمتی دمی خرسی میارسی نه مثلا میدراریم و دیده به کار مکد جو خب بیده سیمی داد چی از داشتی نه تو نیده خطور میمونی مانه پیدا تا ولی زینه چه آرده چه باره هم زنبسته چندی میوه رو بید هم دامه چلم خست دیسون میپسی چیش رحمه رسیده چه دا؟ من مثل تادوره بگم یعنی هیچ مزنده ایش کنی پیشم دیگه نامسش بسیار با دوست دارم برای پارمسر با بچه‌شون زیادی نیست نه واقعا قد مردم مثل قصد زحمت چشیه هم واقعا بچه تو دوست داشتی بیشتر نمید نمیدونم چی نیستش بچه تره ساده تره زنده نداشته بوده به خاطر اصلا دم به خاطر هم نیست تا دوار دا زنده مناس در نیست تا دوار هرچی نفرم بشینه چه یا؟ نه خیلی هم خواستگار چی داشت آمدی در خان قول نشد خوب چردی سلام باشی اول ایستی چردی کارت دومش برست والا من خود تنخواهی چنده یعنی شکلی به این گاه خوده بده نه مو خواستگار خود داشت اما خود در قول نشد من نمیخواستم هیچ وقت شکلی نام میره خوبی مثلا در دینو مثلا تصاویر که معتاد و بیچه نه یه معتادی به ما به شهر در نیستم هیچی تا میری مرد اوستا زندگی خیلی داستان داره اوستا بعد من یه رفیقی داشتم اسم لیلا رفتم برمون لیلا زندگی چرم یه نامادری داشت خیلی لیلان اذیتی که لیلان هونه به سرا دعوا هستن یعنی بویمی لیلا پیشنهاد ازدواج نمیداد به همدن مجبور بیرون بخاطر بسون سن شبیم نه با آقا بودی چردی خب نه مثلا ازدواج نچیدیم ها ولی پیشنهاد هم داریم چه بیا با هم ازدواج کنیم مثل دم نمیتوید زندگی کنم من هم بخاطر بسیار گفتم به آواره همین قدم کوز زندگی چه
گفتاری نیست هدا باشو زندگی کنم و بگم باش ازدواج کنم خلاصه مثلا زینش خیلی با همون دوای 43 تا یه چیده به اسمو در بمونه هم آقاستن یه دونده چرچه قد پرشه هر زیسیش ایمان هم بسته در همون زیده خواه به اسمو در میشه آقاستن مثلا خب بازارم بی؟ ها ده همون زیده خواه قبل نه خوبی زن بستن ده همون زیده خواه هر چی بازارش همه چی بیا خونیست وقتش نزد بدون تا به سیتینه چه؟ ها ده نه ده کارش بنارم ده می الان یه 3 روز من اون پارچه در لیزناش که زارم نه نرم الان ده مثلا ترمز خال میخواد نه خود ندارم وقت مزنده ده نه نه ده هیچ ازدواج نکنم نه کتابت سپری ازار برستون ایستی گفتم من اگر واقعا به خود بیونیم نه قبول داری گم بریم با هم زندگی کنیم همه چرای نبات پیدرانم دست برده یه هم سکار دتامو همه چرای مونه نیتی خرجی به الان چی ده 6 سالی خواه 5 سالی بوده چه میرم برامت خرابه ده میرم چی سنوبی با همی ستاد بده چی شدید سال کامل شیروسی چشه؟ حتی فقط انگار استنی نه اوری چی تا دوار داری بشی خیلی نمی بچه بیم چی دن باشی ده هیچی نه امو دو نه 14 سال شد زیاد استری نه ماشاءالله موفق خدا سلامتی شو نه یه دروده زایمان خواهد هم ده به هیچی ده من راستان ده خاتمی ستادی زندگی ادامه خلاص دشینه چیزی خوب کاری چیزی نانی زندگی ما و اونو چه مثلا میره دارن زهی چه هرچند خانمه بقدر بدبختی چشیدم والا خیلی ناراحته و بیرون چی گفتی بس نون خودی کارجری چه دیدیش گردن گرفته خیلی ناراحته و بیرون اصلا شاهدی ترام خواستم آن شد دیره من چقدر دردی چشیدی مثلا سمنی تا مسازده بشی خیلی بیا بالا ناراحته بیا خوشحالی خیلی همین هر دومده با هم داری نازیان نور بپزی باید کاری کنیم چرایمونه نده تویدی دست در نکنه الان پیش دبستان ادنا هم چلاس هفته و اصلا چلاس نو بیچیدم ششی ده گروه میخوام به ادنا نخوام درس رو بکنه به اتار بودم بچه درس خون و بون ادنا درسش خوب با خدا را شد او خدا دویدنش کنه ده انشالله خیلی بیم